ولاتن یکیتیا اوروپی لسر داخوازه کمیسیونا پنابران یا بسر نتوانیک بویوه و دناوا 2 سالن بده مافی پنابریه بدن 20,000 ولاتین دن ان سوریه. ددمکی دیا که حکومت سوریه دبیجه که 3 میلیون ولاتین وان لدروی ولات بونه پنابر. هر وها 5 میلیون جی دناوا آخا سوریه ده کوچبری جهدن بونه. کمیسیونا پنابران برینها داخواز جوالاتن یکیتیا اوروپی کربون که هجمارک ازیدتر یا پنابرین سوریه ور بگرن. اف داخواز دمکی دیا که روش بروژ هجمارا پنابرین سوریه لدروی زیده دبه. بری دروجانه رخصنا چافدری کرنا مافی مروان. هیومن رایتس واچ رخنه لحکومت اردنه کر. که سینورن خوال بر پنابرین سوریه گرتنه. هر وها اشکره کر که بصادان پنابرین سوریه لسر سینور اردنه. دناوا بیابان دا آسمانه. جالی که دن وول گور آمارین دسته یا کاروبارین مالبات و شینیان آبسر حکومت سوریه و که هجمار خلکن سوریه حتی داویا سالابوری 19 میلیون و 800,000 کس بون. دسته راگهاند که رجای هری زده جو کوچ برین دناوا سوریه ده لهر 4 پاریزگهن شام لازقیه طرطوس و سویدا بجهبونه. هر لگوری آمارین دسته رجای بیکاریه دناوا خورتین سوریه ده گهشتی 6 حتی 7 جسادی کو رجای قیمت ترسیدار بناف کر. جالی که دن و اجانسا رویترز جزاره برپرسکی ترکی و گوهست که دما هر دو روژن بوریده 3,307 ولاتین عربین سوریه جبر شرید نافبرای پاکی و داعش جنافچین حسکه در باسی ترکیه بونه. لگوره نتوانی یک گرتی هجمارا پنابرین سوریه لولاتین در دوره گهشتی نزدیک 5 میلیون کسی. هر وها نزدیک 10 میلیون کسی جی لهندر سوریه کوچ بربونه.